حالا تو این قسمت میرسیم به اضافه کردن منوها. کافیه متنی که یکی از متنایی که قبلا استفاده کردیم رو انتخاب کنیم و کلید آلت رو بگیرم و جابجا کنم بیام اینجا. میتونم مثلا بنویسم خانه. خب اگر دیدین مثل این پایین رفت، کافیه این عکس رو، دوتا عکس رو انتخاب کنم، این دوتا عکس رو بدم لایه پایین تر. خب اجازه بدیم برگردم، کنترل سی کنترل وی، ازش کنترل سی کنترل وی استفاده کردم که راحت بیاد یک لایه جدا و از اون حالت گروپ خارج بشه. میتونم رنگش رو عوض کنم و فونت رو هم که قبلا دانا انتخاب کردیم. حالا میتونم کپی کنم و چیزی که میخوام رو بنویسم، مثلا نمونه کار، خانه، مثلا سفارش، کم ارتباط با ما. میتونم اینها رو انتخاب کنم، کلید شیفت رو میگیرم، اینها همه با هم انتخاب میشن و چون شکل زیری هم انتخاب شده دوباره شیفت رو نگه میدم و این رو از حالت انتخاب در میارم و گزینه الاین رو براشون میزنم. خب اگه بخوام سایزشون رو هم کوچیک‌تر کنم میتونم از این کار استفاده کنم. خب مثلا خانه رو بولد نگه میدارم و مابقی رو میام رو حالت رگولار میذارم. این میتونه یک نوع نمایش کار ما باشه. خب من با هم دیگه لاکشون میکنم که زمانی که میخوام گروپشون میکنم که زمانی که میخوام ازشون استفاده کنم راحت بتونم این کار رو انجام بدم. خب چنین حالتی رو میذارم باشه. کار دیگه که میتونین انجام بدین اینه که اصلا خانه رو از هم کامپوننتی که قبلا استفاده کردیم استفاده کنین. شکلش رو مثلا انتخاب کنم و چنین حالتی رو توی کارم داشته باشم. کنترل شیفت و پیج داون رو میزنم. اگه کلید میانبرهاتون کار نکرد به خاطر به اصطلاح فارسی بودنه. و حالت بولد هم میذارم باشه. میتونم با کمی جابجا کردنش به اون چیزی که میخوام برسم. این هم شروع صفحه اول ما. خب من از همین عکس استفاده میکنم به عنوان یکی از عکسای توی صفحه هم میتونم داشته باشمش. میتونم ازش کپی بگیرم و عکسای دیگه ای رو بیارم لود کنم. از ریپیت گرید استفاده میکنم و عکسایی که میخوام بیارم اینجا قرار بدم رو انتخاب میکنم و میذارم. 1 2 3 و مثلا 4. این 4 تا عکس رو کلیک و درگ میکنم و میارم اینجا رها میکنم.
میتونم عکس ها رو تنظیم کنم و طوری که خودم میخوام بذارم داخلش اینها رو قرار بدم. مثلا اون عکس رو میخوام عوضش کنم، یه عکس دیگه بیاریم. تا اینجا کار رو داشته باشیم تا مرحله بعد بیایم یک لوگو براش طراحی کنیم و همینجا بذاریم.